کسی که برادرش از لحاظ اعتقادی کلا برگشته و مرتد شده، یا بنابر جهلی که داره از دین برگشته، استاد بزرگوار با اونا باید چطور رفتار شود، با اقوامی یک که همچین سلام شده علیک باید برادران؟ داشته باشه، احوال پرسی باید داشته باشه. خب سلام در حد علیک، یک احوال سلام. آره، احوال پرسی، یک وقتی در عید و برات مهمانی دعوت کردن، بعدش هم نصیحتش هم بکنه. حالا قبول نکرده که او خودش میدانه، خداش میدانه، اما این چیزی نباشه که اصلا از او با او حرف نزنه، صحبت نکنه، اصلا ببرد. خب این درست نیست. بیشتر استاد بله این مورد بله مشکل بزرگش اینه استاد بزرگوار، که اونا بیشتر مواردی که ما با هم مثلا سر میخوریم از اقوامی کسی یا برادرها، اونا ام. بیشتر مسخره میکنن مسائل دینه، یا در نه، اگر مورد حوادث مسخره کردن در اون مجلسشان ننشینید. خب در مجلسشان ننشینید، اما خب اون مجالسی که مسخره میکنن اونجا ننشینید. اما مثلا در عید، در غیر آن، ایدی کردن، خلاصه یک هدیه فرستادن، در مهمانی دعوت کردن، این کارا رو انجام بدین. خب این صله رحمه. خیلی ممنون. آره، باش سلامت باشید، زنده خیلی باشید. ممنون. اگر که یا کسی علی دین مدد. خدا را مسخره میکنه، در اون مجلس نشستنش حرامه، اونجا آدم نباید بنشینه.